इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा چطوری؟ ها؟ شوهرمو دیدی؟ ها؟ دیدی؟ خوشگله مگه نه؟ اینجا عکس من بود. آره خودم میدونم. من اونو برداشتم و گذاشتم توی انبار. میتونم دلیلش رو بپرسم؟ دلیلش واضحه. این اتاق فقط مال تو نیست، مال هر دوتامونه. خب همش عکسای تو اینجا بود. خب اگه اتاق دوتامونه پس یه عکسی میذاشی که هر دوتامون توش بودیم. این چطور ممکنه؟ این چطور ممکنه؟ باید حسابمون برابر باشه نه؟ تو هم همون چیزی حس کن که من حس میکنم از این که عکست اینجا بود. از این به بعد تو هم هر صبح بیدار شده این عکس منو ببین ها. بعدم بهش فکر میکنم که عکس هر دوتامون رو جاش بذارم یا همین باشه خوبه. اما چرا عکس تو رو ببینم؟ خودتو میخوام ببینم. خیلی حرفی قشنگ میزنی. باشه برو لباستو عوض کن. سلام. علیک السلام. معذرت میخوام. باید بهتون خبر میدادم. شاید عادت ندارید که خبر بدید. پیوندا توی یه لحظه به وجود میاد، اما تغییر دادن عادت ها زمان میبره. پس شاید یه روز عادت کنی که توی این پیوند مسئولیتاتو به جا بیاری. چای میاری؟ چی؟ چای؟ باشه الان میارم. سر وقت بیا دنبالم باشه. باشه مطمئنی؟ 100%. نباید دیر کنی. باشه حتما. آره. خداحافظ. هی دخترا، یه لحظه. مشکل چیه؟ یه دریسیر نگاش کردی و میخوای با خودت ببریش. ببخشید چیه؟ اگه یه پسر مثل خودت بهت نگاه میکرد که تو الان چششو از کاسه در آورده بودی. الان خودت داری هیس بازی در میاری. داری میگی؟ تو کی هستی که با من اینطور حرف میزنی؟ اینجا. چی شده؟ رومی چی شده؟ این مزخرفات چیه داری میگی؟ ببین حق نداری با من اینطور حرف بزنی. بیا کنار، آروم باش. چی کار میکنی؟ حواست از کجایی؟ آروم باش دیگه. چیه؟ آروم باش. چرا نگاه میکردن؟ چشمت میزدن چی؟ برای دور کردن چشمشون تو هستی دیگه. ببین من اینجام.
میکشمشون. ببخشید. از دستت. خب من میرم دیگه. باشه برو. نه اول تو. فقط برو. تو هم برو. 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 سانیه اون نمیدونه تو کی هستی. باشه من درستش میکنم. لطفا نگران نباش. آروم باش سانیا، لطفا آروم باش. من باش حرف میزنم. آروم باش. باشه خداحافظ. بعدیشو ببینم. رومی؟ ها؟ تو به سانیا بی احترامی کردی؟ سانیا کیه؟ سانیا دوست منه که تو پارکینگ باش دعوا کردی. اوه پس اون دوست توه. خیلی دختر بی چشم و رویه. تو ساکت شو. سانیا مشتری خیلی خوبمونه. مشتری فقط باید لباس بخره. حق نداره به شوهر من زل بزنه. پس همسر تو خونه نگهدار که کسی نگاش نکنه. این راه حل نشد. چون اونی که میخواد ببینتش حتی تا خونه هم میاد. نمیدونم خاله با چه فکری تو رو اینجا آورده. حتما کم بوده من اینجا حس کرده. واسه همین الان نره پیش شکایتمو بکنه. خدا کاش مادر شوهرم ساده نباشه. نشون بده. آره بعدیشو بزن. این چه کاری بود؟ اون چطور روی شونت دست گذاشته؟ چرا دعوا رو انداختی؟ اون چطور به دست زده؟ میخوای بکشیش؟ آره زندش نمیذارم. هی دخترا یه لحظه مشکل چیه؟ یه درستی نگاش کردی یا میخوای خونتونم ببخشید چیه؟ اگه یه پسر مثل خود بهت نگاه میکرد که تو الان چشش از کاسه در آورده بودی، الان خودت داری هیز بازی در میاری؟ تو کی هستی که با من اینطور حرف میزنی؟ این مزخرف باشی بیا کنار آروم باش. چیکار میکنی؟ حرف در تو بزن. الو چطوری؟ باز چرا زنگ زدی؟ داشتم در مورد خودم و خودت فکر میکردم. توی اون 4 سال رابطه هیچ وقت نفهمیدم من و تو چقدر با هم دیگه فرق داریم. اما امروز رومی این احساس رو به من داد. اگه دست خودش بود چشمای اون دخترها رو در می آورد. خواهرت خیلی عاشق من شده. درست همونطور که من دوست داشتم. نمیتونستم تحمل کنم یکی بهت نگاه کنه. چرا این حرفا رو به من میزنی؟ که تو فرق بین عشق و هوس رو بفهمی.
از این به بعد دیگه بهم زنگ نزن. این دختر واقعا شاهکاره، شاهکار. میدونم. من همه ی عمرم در حسرت این بودم که مامانت روی من غیرتی بشه. باور در حسرتشم میمونی. چی؟ خالد، این موضوع شوخی بردار نیست. هر چی که شده باشه بازم رومی نباید این کارو میکرد. من با رومی حرف زدم. رومی هیچ کاری نکرده مامان. شما خواسته آلیا رو به واقعیت تبدیل کردید. بهتون گفته بودم یه کاری میکنه. کارش شروع کرد. زویا، لازم نیست توی هر چیزی نظر بدی. ای بابا، تو چت شده؟ والله که داره درست میگه. ها؟ واسه همین دارم به رومی کمک میکنم تا موضوع بزرگ نشه. در ضمن اون از حرفم ناراحت نشد. بیخیال، هیچ چی نمیشه. آروم باش. خودت گفته بودی رومی دختر عاقلیه. اون حواسش به همه چی هست. آروم باش. داشتم فکر میکردم نکنه از این که به رومی گفتم شرکتم بیاد اشتباه کردم. نه خیر مامان. تو نگران این چیزا نباش. خودت گفتی رومی عاقله، همه چی رو میفهمه. مونده حرف آلیا. باش حرف میزنیم مگه نه؟ آخه اون کجا حرف حالیش میشه؟ چی؟ لاتون که بود باتش نهی مانده لاتون که بود باتش نهی مانده لاتون که بود باتش نهی مانده. بس کنید لطفاً، بس کنید. وای مامان، احساسات ما رو خدشه‌دار کرده. از ته دلمون داشتیم میخوندیم. عشق حرف حالیش نمیشه دیگه مامان. تو ساکت شو. چایی؟ بعد از ظهر بهت زنگ زده بودم اما گوشید اشغال بود. آره، با مامان حرف می زدم. اصلا نفهمیدم. همه چی خوبه؟ آره. چرا اینو میپرسید؟ حال عمو و خاله رو میپرسم. حالشون خوبه؟ آره، حالشون خوبه.
شاهین؟ بله خانم. ببین یه کاری کن. همه این لباسا رو میخوام برای فروش بذاری. بله خانم. و در ضمن کالکشن جدید رو کی حاضر میکنی؟ خانم من این هفته بهتون خبر میدم. باشه حتما. ممنونم. خاله آلیا تو هنوز اینجایی؟ تو باید میرفتی نمایشگاه، هنوز نرفتی؟ راستش یه سری کارای شرکت مونده بود، خواستم تمومش کنم. خوبه. راستی یه چیزی آلیا، من یه سری طراحی‌ها رو برات ایمیل کردم که رومی درست کرده. لطفاً یه بار اونا رو ببین. چرا باید ببینم خاله؟ شما حتما تاییدش کردین. نه خیرون هنوز تازه کاره. راستش خاله، برای بقیه 98% مردم هیچ نظری ندارم. اونی که خودش جزو 98%، بهتر سلیقه‌شون رو میدونه دیگه. بگذریم، اومدم بپرسم امسال برای جشنواره میخوایم شرکت کنیم یا نه؟ چرا شرکت نکنیم ها؟ تو همه چیز آماده کن. حتما. توی همه این اتفاقات یه چیزی آرامش دهنده است. این که برای انتقام گرفتن از تو رومی اذیت نمیکنه. از رابطه‌ای که بر اساس دروغه چی میتونه اذیت کننده باشه؟ من دیگه به حمزه هیچ امیدی ندارم. از این وقت تو رو میرسونم خودم دانشگاه و وقتی هم کارو تموم شد بهم زنگ بزن، من خودم راننده میفرستم که بیاد دنبالت. خب نه خیر نیازی نیست. من برگشتنی میرم خونه مامانم. اونجا یه سری کتابا یادداشتام هم هست. به همین بهونه میرم میبینمش، خیلی دلتنگشم. کاش حنا رو با خودت میآوردی بزن. من اومده بودم دنبالت. خونه مامانت اینا. رفته بودم خونه کاره. چرا گوشی تو برنداشتی؟ درس میخوندیم، گوشیم سایلنت بود. گوشی داره زنگ میخوره. ناشناسی. باشه. درسته. عادتاشو خراب کن. بعد سرتو بگیر و گریه کن. فقط اون روز پیش من نیای شکایت کنی. دیگه این یه حسرت شده که تو زنگ بزنی، اما تو زنگ نمیزنی. خب من چی کار کنم؟ چون عاشقم ناچارم. مزخرف نگو حمزه. دیگه اینقدر بهم زنگ نزن. اون روزم به خاطر دیدن تو از ایمون ناراحت کردم. عجیبه. برای یه رابطه 4 ماهه اینقدر نگرانی؟ اما با منی که باهاش رابطه 4 ساله داشتی
هیچ وقت اینطوری نبودی. چون این رابطه تا آخر عمره. اما تو اینو نمیفهمی همزه، چون تو ازدواج مسخره بازی فرض کردی. اما الان نوبت یاد گرفتنش رسیده. آره هنا، اما اینجوری پشت تلفن نه. ما رو در رو همو میبینیم و تو به هم یاد میدی. من نمیام همزه. تو میدونی نه؟ گاهی وقتا دلم میخواد اون پیامای عاشقونه که برام فرستادی و حذف کنم. اما وقتی این مخالفتتو میشنوم خدا رو شکر میکنم که حذف نکردم. نه خب منظورم اینه شاید بشه به کسی نشون داد، بالاخره نیاز میشه. همزه من نمیتونم بیام. باشه، پس برات یه راه حل پیدا میکنیم. اینجا خونه خواهرته مگه نه؟ وقتی بیای اینجا هیچ مشکلی پیش نمیاد. پس ما امشب ساعت 8 همدیگه رو میبینیم. همزه گوش کن، لباس مشکی بپوش، خیلی بهت میاد. من نمیام همزه. تو میدونی نه؟ گاهی وقتا دلم میخواد اون پیامای عاشقونه که برام فرستادی و حذف کنم. اما وقتی این مخالفتتو میشنوم خدا رو شکر میکنم که حذفش نکردم. برای رفت آمدت هیچ پابندی نیست، اما خوب میشه که بهم خبر بدی بعد بری. الو؟ سلام. میخواستم یه چیزی بپرسم. خب بپرس. خیلی وقته که نتونستم رومیو ببینم. میخواستم بپرسم میتونم امشب برم دیدنش؟ آره چرا که نه. برگشتنیم خودم میام دنبالت. باشه حتما. خداحافظ. سلام. سلام. تو توی زندگی دیگه هیچ کاری نداری که هر روز سرتو پایین میندازی و خونمون میای؟ بدت میاد؟ آره خیلی خوبه. خب تو هم هر روز میای شرکتمون، منم تحملت میکنم. حالا یه ذره تو هم منو تحمل کن باشه؟
و من فقط ازتون یه خواهش دارم. آبروی منو حفظ کنید. گاهی وقت دلم میخواد اون پیامای عاشقونه که برام فرستادی حذف کنم، اما وقتی این مخالفتتو میشنوم خدا رو شکر میکنم که حذفش نکردم. بالاخره یاد خواهرت افتادی؟ آره. چطوری؟ خوبم، تو چی؟ عظیم نیومد؟ اون برای شام کاری رفته، برگشتنی میاد دنبالم. وقتی بیاد به حسابش میرسم. इसी मोड़ पर इस जगह बैठ कर, हाँ इसी मोड़ पर इस जगह बैठ कर तुमने वादा किया था सारे मोड़ تشویق میکنید؟ این چه آهنگ غمگینی بود که خوندید؟ شما هوا رو ببینید، آدما رو ببینید. دو تا زوج تازه ازدواج کرده نشستن، شما آهنگ جدایی میخونید. منم یه زوج ازدواج کردم دختر. من خوشم آمد. خوب بود اما یه ذره غمگین بود. باشه پس من برای عروسمون یا آهنگ شاد شاد میخونم. باشه فقط برای عروستون؟ آره بدون شک. برای عروس دخترم. آره برای عروسش. جواب دیپلماتیک. من و آریا مثل دوم به همدیگه چسبیدیم، هم توی خونه و هم توی شرکت. عاشق ناکام حمزه است دیگه. رومی برات دردسر درست نکنه. چه دردسری؟ دردسر زمانی میشد که از طرف حمزه هم حسی می بود. اما اون یه جوری از عشقم دیوانه شده که اگه به آینه هم نگاه کنه فقط منو میبینه. یعنی اینقدر بهش اعتماد داری؟ آره، اون برای من آدم قابل اعتمادیه. رومی گاهی وقتا اونیا که فکر میکنیم نقطه قوتمونه
همون نقطه ضعفمون میشه. چی داری میگی هنا؟ من از این مطمئنم. این عشق هیچ وقت به نقطه ضعفم تبدیل نمیشه. شوهر تو کجاست؟ داداش عظیم کجاست؟ داری منو نصیحت میکنی اما از شوهر خودت خبر نداری؟ اون کجاست؟ الانم میرسه دیگه. میدونم میرسه، اما بهتره بهش یه زنگی بزنی. یه خورده نگرانش شو. بهش استرس بده. زنگ بزن گوشی بده به من. زنگ زدی؟ الو؟ حمزه، چرا من فکر میکنم اون چیزیو که تو میبینی همونو منم دارم میبینم؟ چشمات فریب خورده. فریب خورده، اما فریب چشما نیست. شاید این فریب عشقه. برو پیش یه دکتر خوب و چشماتو درمان کن. نه خیر، منظورم اینه از بس که دقت کردی به چشمات آسیب رسوندی. آقای کوچیک، آقا عظیم اومدن. یه کاری کن، بگو قهوه درست کنم. راستش هنو بیشتر از شما وفا داره. فکر میکردم حالا دیگه با جناح شدیم و فامیلیم، اما شما اصلاً به خونمون یه سرم نزدیم. اگه موضوع اینه به هنا افتخار میکنم و همون حرف بی‌وفایی من. پس در کنار هنا یاد میگیرم حق فامیلی رو به جا بیارم. انشالله. بیخیال، تو کی با رومی میای تا حق فامیلی رو به جا بیاری؟ به من باشه هر روز میام، چون علاقه دارم حق فامیلی رو به جا بیارم. بریم دیگه، دیر شد. آره. خب داداش، با اجازه. اختیار دارید. خیلی زود با رومی بیاین خونمون. خب انشالله. خیلی خوشحال شدم که اومدی. واقعا خیلی خوشحال شدیم. خب داداش عزیز، خوش اومدین. زود زود سر بزنیم. خداحافظ. خداحافظ. خداحافظ.
इश्क किया मैंने हाँ मैं